كاتلينك في حاجي معروف زدم گه زدم السلام عليكم دوستان بسیط اینجا در چیم علیکم السلام در کافه حاجی معروف اینجا آخری اومدیم که معرکه کلام به آشی نهار کافه چی است کافه 33 میگن کافه 33 اکا 33 خاوس اونم شما میدونم شو این یعنی که بستنش با اثر شدنش وای فای رو جرب تو تاورو دا باز من حاجی معروف بکنم بیام خب بچه‌ها حاجی کنی حاجی معروف کنی معروف خطا پرسیستم السلام علیکم. انا بگو اکر Второй Покровский, дом 6, اون خطه دیدو رو پروش بتونیم میتدیل برادر استخطی هم راه داره اوت هم راه داره بیاین آش نهار افسد دیگه آش موندگیم کار پرا پارتیم بخیزیم بیاین بخرین شکماتون آش بیپلای ها؟ بیپلای برادر جون ادوشیه با پگام اومدی بخ پول نداری قرض میتیم تو 3 روز نیومدی میبخشیم چی؟ دیدی موشی دیدی؟ تکه نرو یا باید ای پروردگار برای من هم دشمنا بعدم بخندم برادر عزیز کاتلنیک دای یعنی که کافه 33 میگن حاضر چی نمشکره نمیدونم همینجا حاجی معروف فیروز کرد خیلی ما اومدیم سیرمون خیلی با دعوت کرد اگر نمی اومدیم و خوب نمیشید برادره کافه دیدار میگن رو پروی همه اینم خیلی دیگه بچه ماش اینجا آشخانه تینجا خدمت رسونی که حاجی معروف خوش ولکا شما دید بچه زحمتی دفتر شومتی یگو معرکت داری افطار داری میتونید اینجا معرکت بزرگ برادر 24 ساعت بیاد بهترین جای برای افطار رمضان بسیار خیر صداقت کنید خوبه برادر شما دید برادر شیخ قومون لاونی خزای یا کامرای او کافه کو امین سومیده که خرید اتای دیگ بجون کا با خود سگو می بودن ما میرفت کوزیستان یا چولی که میتونه تو یوگا افسر کنه هم مشکل ارزان میشه اتای دیگ این ترین ماجرا شور که بودن خودی نمیشه این سرم تو بیو ماما چی گفتی سیم بچو منجا بچو خشم گابزن کی بچو میفروشن آپاشکو اینجا آپاشکا نشده موزانه کیم رفتن آدرسو تا بگو من خم دست صفقه میبرم با مشی روی میکنم لوبوی جوش ببر ترکی خونه عثمان بیارا برادیاگا احتیاج چه اینجا فقط بچه های اینجا سویاز بیزی من نمیدونم شما چی گفتین چی نویسان دستیم هیچ چی معلوم نیست
Мамаджон, бачу, черт. Что случилось, братан? Уважайте меня, всегда уважайте, я достойный человек. Маруф ты пешхизмати маракада. Конечно, барудар, дума пешхизматом барудар. Ай, лиси, лиси, время придет, тебе тоже отправить на аккаунт. Меня невозможно отправить на аккаунт, потому что Оджимару